گاهی فکر میکنم ما آدمای امروز بیشتر از این که زندگی کنیم داریم نمایش میدیم. چشممون رو صفحه است نه روبروی هم، حرفایی که تایپ میشن نگفته، حتی خوشحال بودنمونم باید به درد پست کردن بخوره که البته هیچ کس نمیدونه پشت اون عکس قشنگ چند بار خودتو با بقیه مقایسه کردی، چند بار با خودت گفتی کافی نیستم. خواستم بهت بگم اگه تو همین روزا خسته ای از فیلترها، از اسکرول های بی هدف، از تظاهر به خوب بودن، بدون تنها نیستی. یه زمانی همه دور سفره می نشستن، نه برای عکس، برای گفتن خندیدن، برای درد دل کردن، برای بودن، برای اون روزایی که قشنگ بودن فقط بر دل خودمون بود، نه برای دیده شدن، برای اون جایی که آرامش تو بوی غذا بود، نه تو تعداد لایک. ای کاش میشد برگردیم، نه به گذشته، به خودمون، به یه لحظه ساده، به یه قلقل آروم از رو قابلمه، به یه لبخند بی دلیل از ته دل، تا یادمون بیاد هنوز بلدیم برای خودمون زندگی کنیم، بی فیلتر، بی قضاوت و بی مقایسه.